طرز تهیه کرم کارگاهی. ابتدا آبمون داخل پاتر خالی میکنیم و بعد خامه رو بهش اضافه میکنیم. و بعد شیر خشکش رو که با شکر قاطیه بهش اضافه کنیم. شیر خشک رو با شکر مخلوط میکنیم تا گوله گوله نشه. همزمان هم میزنیم. شما میتونید از شیر معمولی هم استفاده کنید، ولی شیر معمولی یه مزه هموندگی میده، به خاطر همون ما ترجیح میدیم از شیر خشک استفاده کنیم. بعد زیر اجاقمون رو زیاد میکنیم و اجازه میدیم تا شیرمون بجوشه. و بقیه موادمون رو بعد اینکه جوش اومد بهش اضافه کنیم. شیرمون شروع کرد به جوشیدن. حالا آرد و شکری که از قبل با هم مخلوط کردیم اونم بهش اضافه کنیم. آروم آروم میریزیم. زیرش هنوز روشن نگه میداریم تا از جوش نیفته. که با مخلوط قشنگ قاطیش کردیم، حسام رو میندازیم، با حسام صافش میکنیم. بزن باید مداوم زده بشه، تهش قشنگ بکنیم با حسام ته نگیره. اینقدر بچربیم تا قشنگ ازش بخار بلند بشه و کرممون صاف بشه. دیگه داره کرممون کم کم جمع میکنه، حالت سفتی به خودش میگیره. بعد اینکه پختش تموم شد بهش وانیل اضافه میکنیم و توی ظرف خالی میکنیم و شب رو میذاریم داخل سردخونه. وانیلش هم بهش اضافه میکنیم. دیگه تمام. زیرش رو خاموش میکنیم و خالی میکنیم توی ظرفامون.